This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 29. بشنوید و تکرار کنید. خوبم. خوبم. من خوبم. من خوبم. خوبی. خوبی. تو خوبی. تو خوبی. خوب است. خوب است. خوبه. خوبه. او خوب است. او خوب است. اون خوبه. اون خوبه. خوبیم. خوبیم. ما خوبیم. ما خوبیم. خوبید. خوبید. خوبین. خوبین. شما خوبید. شما خوبید. شما خوبین. شما خوبین. خوبند. خوبند. ایشان خوبند. ایشان خوبند. ایشون خوبن. ایشون خوبن. اونا خوبن. اونا خوبن.